إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. آیت قبلی الله تبارک و تعالی بعد از ذکر آمدن قیامت که قیامت حتمی آمدن است، از امو خاطر اکثر مردم ها که ایمان نداره مردمانی هستند که پرده های غفلت دمی روی از یار گرفته، حقیقت نمیدانه، فکر میکنه همین دنیاست و اینمی زندگی است و اینمی اینجا خوردن و نوشیدن است، چیزی دیگری وجود نداره. حالان که وجدان سلیم و همچنان عقل که تندرست باشه بالکل حکم میکنه که بله دادگاه دیگری موجود باشه که لا اقل انتقام مظلوما خو از ظالما گرفته شوه. بعد از الله تبارک و تعالی امر به دعا کرد. دعا یکی از جمله نشانه ها و علامات اخلاص مؤمن نشان میده که انسان چقدر عاجزی به الله میکنه. یگانه راه غفلت یا یگانه راه انحراف همیشه که پیدا میشه از کبر و غرور پیدا میشه. انسان وقتی که نعوذ بالله خود مستغنی و بی‌پروا بدانه او هیچ وقت رو به عبادات الله تبارک و تعالی نمی آره و خود مجرم تلقی نمی کنه. دعا نمایندگی ازیره میکنه که در مورد الله تبارک و تعالی عقیده خیلی قوی داره، ترس و خشیت از الله تبارک و تعالی داره، گناهایی که انجام داده در مورد از او در حراس است و عقیده پخته داره که من سرانجام دیگری دارم که در اونجا سرنوشتم مشخص میشه که طرف جنت است یا دوزخ. از امو خاطر دعا را پیغمبر علیه السلام عین عبادت گفت. مؤمن واقعا نشانه مؤمن بودنش همین دعا مشخص میسازه. از او خاطر بود که الله تبارک و تعالی کسانی که از دعا سرپیچی میکنه از الله نمیخواه وارد جمله مستکبرین شمار کرد، یعنی کسانی که خود بالا تراشیدن، نیاز نعوذ بالله به سوال کردن و خواستن از الله ندارند و الله گفت که یا سیدخلون جهنم داخرین، همین قسم ذلیل در جهنم داخل میشه. چرا؟ در دنیا غرور اختیار کرده بودن، خود محتاج به الله تبارک و تعالی نمیدانستند. البته عدم احتیاج دو صورت داره. یک صورت است که انسان خود گناهگار نمیدانه، حتی به آخرت عقیده نداره، به محاسبه و محاکمه عقیده نداره. تو مردمایش نمیگه که ما از الله طلب کنیم یا نه. از امو خاطر است که یاد زور میده به تلاش های خودشان، حرکات خودشان هم مثمر میبینه و میگن که هر چیزی خوشبختی که در دنیاست از ناحیه خودم است، اگر بدبختی است از ناحیه خودم است، من باید تلاش بکنم و خدا در یک زندگی آرام برسانم. یک صورت است. دوم صورت ترک دعا است، نعوذ بالله، که بله عقیده آخرت داره، میفهمه محاکمه و محاسبه صورت میگیره، اما الله تبارک و تعالی را عقیده نداره که مستقیما از پیشش سوال بکنه، بلکه میگه نه، من زمانی که به الله تبارک و تعالی خودم میرسانم و حاجت خود طلب میکنم واسطه بکار است که من او را بعد پیش بکنم. که با تاسف یک تعداد مسلمان های امروزی ما مکمل در اینمی فکر غرق هستند، همیشه نعوذ بالله از الله مستقیم سوال نمیکنه، واسطه ها و شفاعت های دیگری را از خود گمان کرده و را به الله پیش میکنه، حالان که الله برای ما مستقیم گفته بود که ادعونی استجب لکم، از ما طلب کنی من اجابت میکنم. چرا؟ از الله که در رحمان ذات دیگری وجود نداره. آلی دعا بری خود هم شرایطی داره، هم موانع داره. قبول شدن دعا موانع داره، قبول شدن دعا شرایطی داره. دعا بری خود اوقات خاصی داره برای اجابتش و همچنان دعا مقدماتی داره که باید موجود باشه بعد از دعا شوه. از او خاطر در سوره بقره این موضوعات گفته شده بوده در ترجمه که دعا چی شرایطی داره و چی وقت الله ای را میپذیره. تجاوز در دعا نکنی، دعا را مناسب سوال از الله بکنی، عقیده محکم بالای قبولیت دعا داشته باشی، مقدمه برای دعا داشته باشی که انجام عبادت و فرمانروایی الله تبارک و تعالی است. خود نگاه کردن از حرام و از نعوذ بالله از قطع صله رحمی و از اینکه نافرمانی پدر و مادری گپا را نکنی، او وقت الله تبارک و تعالی دعا را قبول میکنه. قبولیت دعا اینطور نیست که عیناً همون چیزی که تو طلب داری همون چیز الله برات بده،
بس اوقات الله مو چیز میده، لیکن بس اوقات یک چیزی دیگه برای تو خیلی مهم است، الله او را برآورده میسازه ولو که تو نمیدانی. یا است که الله تبارک و تعالی دعای تو را ذخیره میکنه برای آخرت. یعنی در آخرت یکی از جمله اعمال نیک انسان امید دعا خواستن است. کسایی که از الله تبارک و تعالی همیشه حاجات خود طلب میکنه، یک عبادت است به نزد الله تبارک و تعالی و الله ذخیره میکنه به روز قیامت. از همون خاطر یکی از جمله الحاد یا کجروی ها در دعا امیسته که اگه انسان میگه من زیاد دعا کردم قبول نشد، اینطور میگه، حالان که الله یک دعای مؤمن اموتور نمیگذاره، حتما قبول میکنه. خو او قبولیت هو به هو نمی باشه. اکثر برادرای ما که دختر مشخص کرده می باشه دعا میکنه که امی برم در عقد نکاح بیاد، دختر بچه را می قسم، حالان که انسانی طور دعا باید نکنه. انسان باید دعای بکنه الله آن چیزی که خیر دنیا و آخرت هم است امیر بر من نصیب بکو. اگر او در مورد مال باشه، در مورد موتر باشه، خانه باشه، زن باشه، شوهر باشه، در مقابل هر چیزی که هست انسان سوال خیر میکنه، یعنی آن چیزی که برای خیر دنیا و آخرت هم است امور طلب میکنه. الله تبارک و تعالی بعد از ذکر دعا در اینجا باز نشانه های قدرت خدا، دلایلش در اینجا ذکر میکنه. همچنین نعمتایی که الله بالای بندگان خود کرده چرا ایره یادآور میشه؟ از یک طرف معرفت الله کامل میشه، الله را آدم میشناسه که الله ذاتی است که اینی صفات داره. وقتی که الله معرفتش کامل شد در پیش انسان، امید انسان، طمع انسان به الله زیاد پیدا میشه. وقتی انسان یک فکر بکنه در مورد شخصی که فلان آدم بسیار آدم چیست غیرتی است، بسیار آدم صاحب جوهر است، آدمی است که بسیار خصاصت خوش نداره، آدمی است که همیشه دستش باز است، آدمی است که هر چیز قطش وجود داره، آدمی است که یک سائل هم اموتور ناامید روان نکرده. آلیا هر کسی که نمیتور شخص برات معرفی بکنه تم توقعی تو برای ازو زیاد پیدا میشه، از امو خاطر توجه به او زیاد میکنی و اگر چیزی را میخوای اول مرتبه میروی پیش ازو، ضرورتی که برات پیدا میشه حتما ازو میخوای. این نمیسته که قرآن کریم برای ما این درسا را داده رو است که الله دارنده صفاتی است که این صفات خود تقاضا میکنه که تنها از الله سوال شوه، از کسی دیگه سوال نشوه. چقدر صفات ارزنده است. اما نعمتایی که ما در زندگی خود بیرون و درون میبینیم از جانب کیست؟ از ناحیه الله است. الله قادر مطلق است، هر قسم نعمت داده میتونه یا نمیتونه، میتونه. از حال آدم خبر داره یا نداره؟ داره. میشنوه صدای آدم یا نه؟ بله صدای آدم میشنوه. آدم همونطور ناامید روان میکنه؟ قطعا نه. پس وقتی این صفات را در مورد الله انسان عقیده کنه، امیدش دیگه پیدا میشه، تقویت پیدا میکنه سوال آدم. و این یکی از جمله شرایط دعاست. از همون خاطر است هرگاه انسان سوال بکنه نگویا که قبول نمیشه، یقین داشته باش که الله قبول کرده نیسته. از همون خاطر است الله تبارک و تعالی بعضی از مواهب و نعمتهای و نشانه های قدرت خدا باز در اینجا بازگو میکنه. الله الذی جعل لكم اللیل، الله ذاتی است که گردانیده برای منفعت و مصلحت شما. چه نیاز داره که برای شما ایره میگردانه؟ هیچ نیازی نداره. الله بسیار مشفق و مهربان ذات است. الله بسیار مهربان ذات است. چرا رو را طرفی دیگر آوردی سوال میکنی، فریاد میکنی؟ الله برات گردانیده اللیل شب، تاریک گردانیده لتسکنوا فیه که شما در اونجا سکونت بکنی. یعنی اینطور الله در شب تاریکی آفریده که آرام بخش است برای تن و اعصاب و روح انسان. یک نوع تسلط قهرآمیز الله مجبور میکنه هر چیزی که بعد ساکن شود در جای خود قرار بگیره. چرا؟ تاریکی میاد. از همون خاطر است روز محرک است، روشنی انسان در حرکت میاره، زمینه را برای فعالیت آماده میکنه، اما شب برای استراحت. اگر الله همین شب نمی آورد آیا انسان میتونست همین نور، همین حرارت یک دم تمام چیزا را میسوختند؟ در روزهای تابستانی یک کمی وقتی که ساعات روز دراز میشه گرمی در کدام حد میرسه، اگر شبم نمی آمد او امی گرمی امی طور ادامه میکرد، باز کسی را میدیدی که در اینجا تو یک گیاه یا درخت یا خدا در زندگی راحت آمیز خود دیده میتونستی؟ کلا قطعا نه. میبینیم که در جهان آفرینش هر چیز برای منفعت انسان است و الله در او فایده انسان گذاشته. خب وقتی الله این انتظام زندگی کرده، آیا انتظامات زندگی دیگه الله نمیتونه که تو از پیش سوال بکنی؟ آیا ضرورت دیگه الله نمیپذیره؟ چرا؟
این چیزها را الله برات برابر کرده، حد دیگری نبود که نظام و این لوازم زندگی تا برابر میکرد و امروز اولادت که پیدا میشه بند از دیگه کس میگیری. عجیب گپ نیست؟ چقدر جفاست. شرکی بد است، شرکی خیلی بدیش قرآن بیان میکنه به می خاطر است. اللهی که رحمان است، قدرتمند است، سمیع است، بصیر است، حی است، زنده دائمی است، قیوم است، تدبیر کننده است، او را میگذاری به مخلوق عاجز رو میاری. از این که بدبخت انسان کدام است که الله را اله میکنه به غیر الله، آواز میده به غیر الله، سجده میکنه به غیر الله، تعظیم میکنه، غیر الله را خوش میسازه. عجیب نیست؟ قرآن از این خاطر بر ما میگه و النهار گردانیده، روز مبصرا روشنی بخش گردانیده. چرا؟ محیط زندگی انسان روشن میسازه تا که انسان آماده فعالیت شوه، کار بکنه، روزگار بکنه، چیزی برای خود پیدا بکنه. ان الله، یقینا الله تبارک و تعالی لذو فضل، صاحب احسان بزرگ است، علی الناس، بالای مردم. لیکن مردم چی رقم است؟ ولکن اکثر الناس، لیکن اکثریت مردم. قرآن یک نکته را نمیگذاره، کل مردم نمیگه، اکثریت مردم لا یشکرون، سپاس نعمتهای الله تبارک و تعالی را نمیکنه. یقینا انسانی که چشم بینا داشته باشه و قلب بینا، چشم بینا و قلب دانا داشته باشه، بیدار داشته باشه و این دسترخوان نعمتهای الله را روزانه و شب مشاهده کرده است، لحظه لحظه در زندگی خود میبینه با چشم سر، بی اختیار مجبور میشه که حمد و ثنای کی را باید بگویه؟ الله را. سپاس و شکر کی را بکشه؟ الله را. ما او روز براتان گفتیم هم سخن میگم هم تنفسم جریان داره. این نظام کی برابر کرد؟ این نظام که یک روز در شفاخانه میری، اگر اموتور آله اکسیژن در بینی تیر باشه او در بازار بگردی، عجیب گپ است. چه قسم زمانی که اکسیژن خلاص میشه نیاز پیدا میکنی که الا از کجا کنم؟ از این خاطر است که انسان دانا درک میکنه که بله او ذاتی که اینی هستی را پیدا کرده و همه وسایل برای ما آماده کرده، ما باید بندگی از او را بکنم. ذالکم الله ربکم. از این خاطر الله میگه ذالکم الله، اینمی الله است، امی اللهی که تمام نعمتها را براتان بخشیده، همه نعمتها را مشاهده میکنه. ربکم، مالکم، ربی شماست، خالق کل شین. سه صفت الله براتان بیان میکنه. امین نعمت دهنده نعمت ها، تمام مواهبی که شما در وجود خود یا بیرون مشاهده میکنه، دهنده ازی. ربکم، مالکم، ربی شماست، خالق کل شیء، پیدا کننده تمام چیز است. خالقم الله است، از عدم همه چیز به وجود آورده. پیوسته با اینمی خالقیت صفت ربوبیت الله هم وجود داره. تربیت کرده است، نمو داده است. هر چیز در درجه کمال کدام ذات میرسانه؟ آیا تو انسان پیدا میکنه آیا به بند یا غالی ضرورت داری؟ به قدی یا قبر ضرورت داری؟ به تار یا قبر ضرورت داری؟ چقدر جهالت است، چقدر تاریکی در ذهن است که تو بازم خود وابسته به دیگه ذات میکنی. الله خو رب است، رب تو را درجه به درجه در حد کمال میرسانه، بری تو اندازه مقرر کرده. الله برات این اسباب و وسایل برابر کرده، تو را کلان نمیکنه؟ ها؟ عجیب نیست؟ ایره میگه اوهام پرستی، ایره میگه شرک، نعوذ بالله. خود باز مؤمن هم میگن که ما مؤمن هستیم. مؤمن همین رقم است. از همون خاطر بعد از الله میگه لا اله الا هو، نیست لایق بندگی و پرستش الا هو، بغیر از یک الله تبارک و تعالی. فقط لیاقت بندگی را الله داره، کسی دیگری نداره. نه صفت ربوبیت در دیگه چیز است، نه صفت خالقیت در دیگه چیز است، نه نعمتها را ارزانی کرده کسی دیگری. کلی چیزا را الله برات داده. از همون خاطر قرآن میگه فانا توفکون، چگونه شما از راه حق منحرف میشوید؟ توفکون، گردانیده میشوید. گردانیده، تو میگی که هیچ اختیار نداره انسانی که نعوذ بالله عقل نداره، تو میگی اراده نداره که مردم هر طرف کش میکنه. فرخ الله عقلی سلیم داده، تو باید بدانی واقع آدم طور میشه. دو دانه زن در گرد جمع میشه که وید بچگه که بسیار گریان میکنه که بند از فلانی آقا نبیاری اینجور نمیشه. آخر الله تو را عقل داده، بگو بند چی میکنه؟ الله پیدا کرده، الله شفا میده، بندایی گپا را نمیکنه. از او خاطر پیغمبر علیه السلام از این کارا منع میکرد. لیکن امروز مردم ببینی، خدا مؤمن میگه، مسلمان میگه، معتقد به کتاب الله و کتاب الله یک چیز میگه، دیگه چیز عقیده داره. چرا؟ آلی برای ما شما همی سوالا پیدا میشه. قرآن چرا اینقدر تمرکز میکنه سر ارائه همی دلایل؟ چرا؟ به خاطری که میبینیم امروز در فیصدی مسلمان ها شما 2% مردم به عقیده قرآن پیدا نمیتونه.
مکمل مردم راه های شرک در پیش گرفته، انواع شرک، قسم قسم شرک. از او خاطر قرآن تمرکز میکنه سری ارائه امی دلایل که مردم ها ذهنش خلاص شوه، عقلشان یک دفعه شگوفا شوه که بله الله کدام ذات است. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. اینمی قسم قرآن کریم اشاره میکنه که مایه تمامی بدبختی ها جحد است. جحد انکاری که توأم همراه با همراه عناد باشه. یک چیز تو نفی میکنی خو لیکن عنادن زدن دلیل نداری، اساس نداری، منطق نداری او نفی کرده رایستی. قرآن میگه کسانی که امچو صفتی را دارا باشه که و نفی میکنه هر چیز به عناد و به ضد، اینمی مردم از راه حق منحرف میشه. چرا؟ به خاطری که اینمی پرده نعوذ بالله عناد راه حقیقت سرشان چی کرده؟ تاریک ساختن، نمیبینه راه حق. از همون خاطری مردم ها از راه حق گردانیده میشه. كذلك يؤفك اینمی رقم گردانیده میشن الذين هم کسانی که کانو هستن بیاات الله، با آیات الله یجحدون، مسلسل انکار میکنه. در یجحدون اشاره به می مسلسل بودن است. اگر یک آدم یک کم یک دفعه انکار میکنه پسان باز یک کم به هوش میاد او میشه که در راه حق بیاید، لیکن یک کسی که مسلسل فقط سرزور است، ضد میکنه، عناد داره، هیچ نمیپذیره، گوش نمیگیره، او آدم نمیتونه که راه حق پیدا بکنه. الله الذي جعل لكم الارض، او آیات تعلق به زمان داشت، عالی نشانه های قدرت مکانی، نعمت های مکانی. الله الذي، الله همو ذاتی است، جعل لكم الارض که گردانیده برای شما زمینه قرارا، جای سکونت. الله تبارک و تعالی زمینه قرارگاه مطمئن آرام به ما جور کرده. هر نوع ضروریات و لوازم زندگی ما را الله در این زمین چی کرده؟ مقرر کرده. موافق است با ساختمان جسمی ما، روحی ما، همین زمین است. رایگان درش زندگی میکنیم، خالی از جنبیدن و لرزه و گپا است. منابع و منافع گوناگون در زمین الله پیدا کرده. وسایل آن چیزی که لازم زندگی انسان است الله در زمین پیدا کرده. کی کرده؟ میره پیدا کرده غیر از الله یکی. و السماء بنا، گردانید الله برای شما، برای مصلحت شما آسمان چت جور کرده، بنا جور کرده، سقف جور کرده. بنا اصلا خیمه را میگه، چیزی که تو را از باران، از گرد و غبار، از هم مگپا نگاه میکنه. الله آسمان هم رقم کرده، سنگای آسمانی را نمیگذاره که در زمین اصابت بکنه، وگرنه زندگی تو را از بین میبرد. الله آسمان پیدا کرده، کی شریک است؟ کدام ولی، کدام پیغمبر، کدام ملک، کدام شریک است در این نظام الله؟ و صورکم، باز نمیبینی؟ این را میگه آیات انفوسی. در وجود خود یک نظر بکن، عذار بگذار، تنها به شکل و صورتت بیبی، به می اندازه قدت بیبی. و صورکم، شما را صورت بخشیده، فاحسن، شما را صورت بسته، فاحسن صورکم، بهتر ساخته صورت های شما را. چقدر یک قامت متوازن ما داریم، چقدر یک شکل و زیبایی جذاب ما داریم. انسان الله از دیگه مخلوقات و حیوانات چقدر امتیاز داده. از همون خاطر بعضی مفسرین خو اینجا صورت هم باطنی هم ظاهری میگیره. باطنی خو استعداد و قابلیتی که الله برات داده، تنها صورت ظاهری آنقدر زیبا و دلکش است که یک صورت دیگه بر ازی نمیرسه. الله تنها میره بگو و رزقکم من الطیبات، شما را روزی داده، خوراک داده، من الطیبات، از چیزای پاکیزه شما را خوراک داده، لوازم زندگی تانه، هر چیزی که مورد ضرورت است از چیزای پاکیزه برات نصیب کرده. اگر لباس است، اگر خوراک است، اگر منزل است، اگر هر چیز است، در خانه یک گرده نمیمانی. چطور یک زندگی داری؟ حیوانات بیبی چه رقم زندگی میکنه، چی میکنه؟ و تو را بیبی، تو انسان یک دفعه بیبی، ارزش خدا بشناس، لااقل در نشانه های قدرت الله در وجود خود نظر بکن. ما حیوانات میبینیم، حشرات میبینیم، پرنده ها را میبینیم، هر چیز میبینیم و هم زندگی متنوع داره، لیکن زندگی انسان ممتاز است او کل چیزا برای امی انسان است. خود تو بیبی الله چی شکل و صورت برات داده، صورت الله برات داده، رزق الله برات داده، زمین الله برات پیدا کرده برای منفعت، آسمان الله شب و روز برای تنظیم زندگیت. کدام طرف روان استی؟ راستی تا بگو، کدام طرف روان استی؟ این مواهب الهی را فراموش میکنی؟ سجده تعظیم برای مخلوق عاجز که خود عاجز است، از خود مرض دفاع کردن نمیتونه، دفع کردن نمیتونه، برای از او آواز میدی. بعد از مرگش، بعد از اینکه خرواری خاک سرش افتاده، یا حسین گفته و یا سخی صاحب یا پیران پیر گفته صدا میکنی. چقدر جفاست، ظلم است.
با الله تبارک و تعالی یقینا که قرآن میگه تکاد السماوات یتفطرن منه، از یه عقیده شرک قریب است که آسمان ها بکفه بترقه. واقعیت همینطور است، امیر رقم است. انسان غافل هنوز هم رو به کدام طرف آورده؟ قرآن برات میگه ذالکم الله ربکم، اینمی موصوف به این صفتا، این صفتا را که داره است الله است، ربکم که مالک مربی شماست، قابل پرستش و بندگی است. پس وقتی که گپا ثابت شد فتبارک الله، برکت دهنده است الله تبارک و تعالی. برکت میگه خیری کثیره، در هر چیز خیری کثیره انداختن، او را برکت دادن. فتبارک الله، صاحب برکت است الله. رب العالمین، که مالک کل مخلوقات است، تربیت کل مخلوقات میکنه. کسی هست مخلوقات الله را تو اندازه بکو، تنها حشرات، تنها پرنده ها را، تنها حیوانات، تربیت هر کدامش الله میکنه. عالم حیوانات که مشاهده میکنی که خوراکش از کجا برآورده میشه، الله چطور انتظام خوراکش کرده، چه قسم انتظام لباسش کرده، چه قسم جای سکونتش الله براش اختیار کرده، در کجا باید باشه. وقتی بحر میبینی انواع حیوانات در اونجا است، چه رقم زندگی میکنه، کی براش آماده کرده این کاره. امی انسانی که چشمش نعوذ بالله پرده های غرور و غفلت و جهالت دیش انداخته شده، یک دفعه باز کننی ببینه کی کارا از کیست. آیا ولی کرده؟ آیا نبی کرده؟ آیا جن کرده؟ آیا ملک کرده؟ آیا کی لیاقت بندگی را داره و پرستشه؟ هو الحی، یقینا الله زنده دائمی است، واقعی. حقیقت زندگی به الله است، فنا نداره، زوال پذیر نیست. زندگیش از ذات خودش است. هر چیزی دیگری که زنده است زندگیش الله داده، زندگی ذاتی نداره. هر چیز که است، اگر ملک است، اگر پیغمبر است، اگر کس است. هو الحی. خیر انسان کدام ذات پرستش کنه؟ همون ذاتی که همیشه است، هیچ فنا سرش نمیاد. یعنی که ذاتایی که دین روز بود امروز نیست. بزرگترین افضلترین شخصیت ها محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است. حالی هست در دنیا؟ نیست، رفته. خیر چرا؟ از همون خاطر بود که ابوبکر رضی الله عنه زمانی که پیغمبر اسلام وفات کرد، سری یک هیبت سری صحابه کرام افتاده بود. عمر رضی الله عنه میگفت که کسی اگر بگه که پیغمبر وفات کرده من کلیش میبرم، لیکن ابوبکر رضی الله عنه خطبه میده، میگه کسی که الله را پرستش میکنه میکرد الله باقی است، و کسی که نعوذ بالله محمد رسول الله را پرستش میکرد پیغمبر وفات کرد. مردم یک دم به هوش آمد، بله قابل پرستش و بندگی کدام است؟ امروز ملا و پیر مریدایش گرفته نعوذ بالله اعلان میکنه ما سگ درگاهش هستیم. لعنت الله سری تو باشه، تو را الله انسان پیدا کرده، تو خدا سگ جور میکنی. سگ خود نجس حیوانی است که اگر در ظرف دان بزنه 7 مرتبه باید شسته شوه، 1 مرتبه شام خاک مالیده شوه. تو خدا سگ معرفی میکنی. راست میگه. از دست نجاست به کدام حد رسیدی؟ همین انسان است که خود بی ارزش میکنه، قدر خود چقدر کم کرده. ما سگی در خودش هم نه، سگی درگاهش هستیم. همین معرفی میکنه همین مردم. باز همین مردم میگه ما کدام طرف بریم، رای حق بشناسیم یا نشناسیم. یک کسی که راضی است که تو برش بگوی که سگی درگاه ماست، آیا در کدام روایت پیدا میکنه که صحابه گفته باشه که نعوذ بالله با پیغمبر که ما سگی هستیم؟ خب بله، یا واقعیت میگه یا سگی درگاه است. سگی درگاه کی را میگه؟ چټلی برش انداخته، یک لقمه نان برش داده، غوغو میکنه، آلی دیگه مردم را نمیگذاره که اونجا بیایه، از او دفاع میکنه، واقع حقیقتا نشناخته.